درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال معجزه‌ای 100 ساله قسمت 6 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. هاریکا میره پیش کمال و بهش میگه من عاشقت شدم. نمیدونم چطوری ولی وقتی که دیدمت دیگه به هیچی فکر نکردم. اشرف و ثریا بینمون قرار گرفتن. نمیدونم چی تجربه کردن ولی منم نمیدونم چی کار کنم. کمال میبوستش و بهش پیشنهاد ازدواج میده. ثریا سر میرسه و هاریکا رو صدا میکنه و میگه به من گفتی دروغگو ولی این دستبند رو نگاه کن. اشرف اینو توی تولدم بهم هدیه داده بود. هاریکا کمال رو نگاه میکنه و کمالم میگه ثریا خانم این دستبندی که شما پس دادین و من گرفتم. چه مشکلی داره؟ ثریا میگه مثلا میخواد انتقام باباشو بگیره. کمال میگه چرا باید انتقام بابامو بگیرم؟ مگه شما کاری کردین باهاش؟ ثریا میخواد هاریکا رو ببره که هاریکا مقاومت میکنه و میگه بیشتر از این آبرومونو نبر. شوهر تو رو ناراحت کرد و دلتو شکونده ولی کمال که اشرف نیست. ثریا یه کشیده میزنه تو صورت هاریکا و بعدم پشیمون میشه و عذرخواهی میکنه. ولی هاریکا با کمال سوار قایق میشن و میرن. ثریا با حال بعد از یه خانومی میخواد که براش تاکسی بگیره. تورگوت با دوستی که با آیسل ریخته وارد عمارت شده و میخواد بره زیر زمین رو ببینه. بهشون میگه ممکنه ترکیدگی چیزی داشته باشه. زرن به جیم زنگ میزنه که ببینه هاریکا پیششه یا نه. جیم میگه گوشیشو به من پس داده و رفته. تورگوت هر طور شده ساجده رو راضی میکنه که بره زیر زمین رو ببینه. وقتی میره توی موتورخونه رو میگرده یه نامه پیدا میکنه. جیم همراه مادرش میره که مادرش رو برسونه و تورگوت از خانواده ثریا خداحافظی میکنه و موقع رفتن به آدماش میگه از اینجا چشم بر ندارین و ثریا رو موقعی پیاده شدن میبینه و میگه پاشا تو با این زن چیکار کردی؟ ساجده آیسل رو دعوا میکنه که آخرین بارت باشه که یه آدمو میاری توی این خونه. ثریا میاد خونه و همه چیزو میزنه و میپاشه و داغون میکنه و میگه اون رفت. علیرغم این که من بهش گفتم باهام برگرد با کمال سوار قایق شد و رفت. هاریکا به کمال میگه چرا دستبندی که بابات برای عمه ثریا گرفته بود و به من دادی؟ کمال میگه اون موقع که داشتم اونو بهت میدادم نمیدونستم که ثریا خانم عمه توه. هاریکا باز میپرسه آدم توی داستان که تولد زنش اون دستبندو براش گرفت. آدمی که اصلاً پیر نمیشد کی بود؟ کمال از جواب دادن تفره میره و هاریکا میگه این دفعه نمیتونی در بری. باید همه چیزو به هم بگی. فکر کردی که نمیفهمم؟ یا همه اینا تصادفه؟ زن دوم مردی که توی داستان برام گفتی عمه ثریاست؟ مهمت هم اشرفه. یعنی بابای تو. کمال میگه هاریکا من قصد بدی نداشتم. وقتی شروع به گفتن داستان کردم فکر نمی کردم قضیه به اینجا برسه. هاریکا میگه خیلی وقته که قضیه به اینجا رسیده. خبر روزنامه‌ای که توی کتابخونه نشون دادی آدمی که اصلاً پیر نمیشه اون پدر بزرگت بود؟ یه سری داستان رو سرهم کردی و به من گفتی. اما اون جبهه ها، جنگ ها، نامه ها و سربازا. تو متوجهی که منو توی چه موقعیتی قرار دادی؟ کمال میگه متاسفم ولی تو منو بوسیدی. تو میخواستی منو ببینی. هاریکا میگه من تو رو مقصر نمیدونم ولی چیزی هست که بخوای بهم بگی یا پنهان کرده باشی یا یادت رفته باشه؟ زرن عمه‌شو آروم میکنه و میگه اگر هاریکا کاری که مادرم کرده باشه رو کرده باشه با اون مرد رفته باشه من هیچ وقت نمیبخشمش. کمال به هاریکا میگه تا جایی که میتونستم برات تعریف کردم یعنی تا جایی که تحمل کنی. کار دیگه این نمیتونم بکنم. هاریکا میگه داری برای اتفاقات برنامه ریزی میکنی؟ پیشنهاد ازدواجم یوهویی نبود. تو منو درست حسابی نمیشناسی. احساسات من نسبت به تو فقط واسم دردسر درست کرد. زنی شدم که به نامزدش خیانت کرده. تو روی کسی وایسادم که بزرگم کرده. دروغ گفتم، بی‌وفایی کردم. من همچین آدمی نیستم. اگر قرار باشه بین تو و عمم یکی رو انتخاب کنم، عممو انتخاب میکنم. چون که همه چیزمو به اون بدهکارم. وقتی که آیسل داره همه چیزو برای مادر جم تعریف میکنه، جم میشنوه و عصبانی میشه. به ثریا زنگ میزنه و محل قایق رو ازش میپرسه. میگه من میرم هاریکا رو میارم.
ساجده میاد پیش ثریا و سعی داره بهش بفهمونه که ثریا به دخترها خیلی آزادی داده و باعث این اتفاقات شده. موقعی که هاریکا و کمال میرسن به ساحل، جم میدوه که کمال رو بزنه و بازم نمیتونه. هاریکا بهش میگه جم آروم باش، منو برگردون خونه. جم به کمال میگه اگر یک بار دیگه تو رو اطراف هاریکا یا اون عمارت ببینم از زنده بودن پشیمونت میکنم. کمال زنگ میزنه به تورگوت و میگه میتونی سند عمارت رو برام پیدا کنی؟ جم موقعی که هاریکا رو میرسونه ازش استنتاق میکنه که تو داری چیکار میکنی و هاریکا بهش میگه کاری به کار کمال نداشته باش. من اون رو دیگه نمیبینم. وقتی میاد خونه با زرن درگیر میشن و ثریا صداشون رو میشنوه و میاد پایین و هاریکا میگه به خاطر سیلی که بهم زدی سکوت نمیکنم. تورگوت به کمال میگه پاشا توی عمارت وضعیت خرابه. سند عمارت رو پیدا کردم. این نامه رو هم پیدا کردم. کمال میگه در واقع این نامه برای توه. از طرف پدر بزرگ سلیم چاوش. تورگوت از کمال میخواد که نامه رو خودش براش بخونه و کمال یاد زمان گذشته و جنگ میفته و نامه رو میخونه. تورگوت میگه پاشا گاهی وقتا یادم میره که تو کی هستی. کمال قاب عکس رو نگاه میکنه و میگه کاش اون الان جای من زنده بود. هر وقت که تهدید شدم تسلیم شدم. نتونستم از خانوادم و بچه ها مراقبت کنم. این بار تسلیم شدن نداریم. این دفعه کسی توی عمارت آسیب نمیبینه. اونی که برام دردسر شده چنان ازش حساب پس میگیرم که از نزدیک شدن به عمارت پشیمون میشه. پدر جم مشخصات کمال به آدماش میده و میگه ببینین این کیه. به جم میگه تو نتونستی موضوع رو حل کنی. هم یارو زده داغونت کرده، هم به نامزد چشم دوخته. نتونستی بهش بفهمونی که ما کی هستیم. تورگوت میاد به جانان میگه من برای محافظت از تو به کسی که براش خیلی ارزش و احترام قائلم مجبور شدم که دروغ بگم. اگر چیزی هست تو میخوای بهم بگی بگو. جانان میگه ما که 3 ساله با همیم. اگر چیزی بود حتما تو موچمو میگرفتی. ازت چیزی رو مخفی نمی کنم. دیگه کشش نده. هاریکا نصف شب میاد آشپزخونه و میبینه که مادر بزرگش بیداره. به مادر بزرگش میگه عمم منو زد. به این راحتی نمیگذرم. مادر بزرگ شروع میکنه به تعریف کردن داستان خودش که یه بار اونم ثریا رو زده بوده. وقتی که بیوه شده بوده با 4 تا بچه مونده بوده توی کازینو گل میفروخته. نتونسته بوده شکم بچه هاشو سیر کنه و بچه آخرش رو به فرزند خوندگی داده بوده. بعد هم اون بچه با زنش اومده بوده جلوی در عمارت و گفته بوده چرا منو نخواستی و بزرگ نکردی. مادر بزرگ به هاریکا میگه هر کسی توی این دنیا اشتباه بکنه بعداً باهاش روبرو میشه. ثریا هم همینطوره. الان داره با اشتباهاتش روبرو میشه. سرای حرفاشونو میشنوه و با ناراحتی میاد توی اتاقش و میخوابه. صبح تورگوت سند رو برای کمال میاره و میگه ثریا خانم یه وام بزرگ گرفته روی عمارت. کمال میگه من نه تنها عمارتو بلکه مغازه ها رو به ثریا داده بودم. اون میتونست با اجاره اونا خوب زندگی کنه. تونستی بفهمی قضیه واریز پول به خارج چیه؟ تورگوت میگه اونم حل میکنم. کمال میگه من دارم میرم به خونم. مادر بزرگ سر صبحونه ناراحته و به ثریا میگه اگر اینطوری بخوای رفتار کنی همه این آدما فرار میکنن. ثریا میگه نمیتونم بذارم یه نفر بیاد زندگیمون رو زیر و رو کنه و هیچی نگم. هاریکا میگه باشه عمه بس دیگه تموم شد. دیگه اونو نمیبینم. اون به من پیشنهاد ازدواج داد. بهش گفتم نه. لطفاً بعد از این هر کسی زندگی خودشو بکنه و منم به وکالت برمیگردم. زنگ در زده میشه و سرای در رو باز میکنه و کمال میاد خونه. هاریکا میگه کمال ما قرار بود همدیگه رو نبینیم. کمال میگه نیومدم تو رو ببینم. میخوام ثریا خانم رو ببینم. اینجا رو کی به شما داد ثریا خانم؟ بابای منم اینجا سهم دارم. ثریا به کمال میگه بریم بالا با همدیگه صحبت کنیم. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنیم. میرن بالا و ثریا میگه از اولم نیتت همین بود. به خاطر همین به دخترم نزدیک شدی. سالهاست که این خونه مال منه. این مدارکتم بردار و ببر. دیگه هم ردی از اشرف نمونده. کمال میگه من اون موقع نمیدونستم که اون برادرزادتونه. ثریا میگه دنبال چی هستی؟ عین بابا تو هم چهره مخفی داری؟ کمال میگه نه چهره مخفی شما نمایان میشه.
شما خوب بلدی واقعیت ها رو عوض کنی. در واقع اشرف به شما خیانت نکرده. شما بهش خیانت کردی. ثریا میخواد بهش سیلی بزنه که کمال مچ دستشو میگیره و میگه همچین چیزی رو توصیه نمیکنم. شما 2 انتخاب دارین، یا سهم منو میخرین یا اتاقمو آماده میکنین و منم اینجا زندگی میکنم. ثریا میگه مادر تو کیه؟ اصلاً بودن تو دلیل اینه که اشرف به من خیانت کرده. کمال میگه شما به اشرف خیانت کردی. از پشت بهش خنجر زدی. دلیل مرگش شدی. وقتی که میاد پایین هاریکا بهش میگه تو که حقو به عمم دادی. منم بهت اعتماد کردم. الان این کارا چیه میکنی؟ میشه بری و دیگه همدیگه رو نبینیم؟ کمال میگه نمیتونم همچین قولی بدم. اگر ثریا خانم پیشنهادمو قبول نکنه میام عمارت زندگی میکنم. از مادر بزرگ خداحافظی میکنه و مادر بزرگم با خوشرویی جوابشو میده و بعد از رفتنش میگه اینطوری بهتر شد. یه مرد برای این خونه لازم بود. کمال میره اونور ساختمون و ساکشو میذاره توی ساختمون ته حیاط. به هاریکا میگه چند تا وسیله برای اینجا لازمه و میرم اونا رو بگیرم و بیام. بعدم میاد بیرون و به تورگوت میگه بعد از ظهر دوربین و آلارم و هر چیزی که لازمه رو بگیر و تورگوت میگه نکنه که هاریکا دوباره ناراحت بشه. کمال میگه باشه. ناراحت بشه بهتر از اینه که توی خطر باشه. اینجوری جلوی چشمم هستن. آیسل زنگ میزنه و همه ماجرا رو برای آرزو تعریف میکنه. جیم وقتی که متوجه میشه میگه چه عمارتی چی شده؟ آرزو میگه فرصتیه برای تو پسرم. اگر عاقل باشی کار عوض میشه. همه خانواده ثریا ناراحتن که نکنه بخواد خونه از دستشون بره و ثریا میگه هیچ شکایتی نمی‌کنیم. وقتی که سرای با خواهرش و مادرش دارن از عمارت میان بیرون، ماجرای راز مادر بزرگش رو لو میده و آیسل هم جریان رو براشون اینطوری تعریف میکنه که وقتی شما بچه بودین باباتون فهمید که فرزند خونده است. با هم اومدیم به عمارت و از مادرش پرسید که چرا این کارو کردی؟ اونم گفت روزگار اینجوری اجابت میکرد. همون شب باباتون سکته کرد و منم چاره‌ای نداشتم و شما رو آوردم به اینجا. در واقع ثریا مادر بزرگتون رو قانع کرده بوده که باباتون رو به فرزند خوندگی بدن. الانم این راز رو به کسی نگین. این عمارت هر بلایی که سرش بیاد من پیشتون هستم و ازتون مراقبت میکنم. ساجده میاد پیش ثریا و میگه مغازه ها رو بفروشیم و سهامش رو بدیم. ثریا میگه نمیشه. پول اون میره برای مدرسه ها. هاریکا میگه پس زنگ بزنیم به پلیس شکایت کنیم یا اینکه من میرم و باهاش سنگامو وا میکنم. ثریا میگه نمیخوام با اون روبرو بشی. یه بار به حرفم گوش بده. مزین خانم به باغبونشون میگه مهمون داریم. کمال میاد و باغبون میگه آقا اشرف. مزین میگه اینطوری نگو. اون وقت به تو هم میگن دیوونه. جم اومده عمارت و به ثریا اینا پیشنهاد میده که یه مدت توی رزیدانس های ما زندگی کنین تا من سهام کمال رو بخرم. وقتی که هاریکا داره جم رو بدرقه میکنه با کمال روبرو میشن و جم و کمال با همدیگه درگیر میشن و ثریا میاد میگه نیازی به این درگیری ها نیست. جم تو برو. آقا کمال چرا مردم رو اذیت میکنی؟ کمال میگه تا زمانی که تصمیم بگیرین میخوام تو خونه سرایداری بمونم. جم به کمال میگه من سهمتو میخرم و کمال میگه تو به این چیزا فکر نکن. این عمارت فروشی نیست. ثریا میگه پس تو دردت چیه؟ کمال میگه میخوام تو این عمارت که یادگار خانوادگیمه زندگی کنم. جم میگه پس ثریا خانم شما سهامتون رو به من بفروشین. کمال میگه این عمارت فروشی نیست مگه نه ثریا خانم؟ هاریکا جم رو بدرقه میکنه. سر میز شام آیسل و دختراش از این حرف میزنن که خیلی فکر خوبیه که بریم توی یکی از رزیدانس ها زندگی کنیم. هاریکا میگه زندایی دخترا شما هم ساکت باشین. عمم هنوز تصمیم نگرفته. سرای میگه راست میگه ما ساکت میشیم. ما اصلاً کی هستیم؟ کمال توی خونه سرایداری مستقر شده و زنگ میزنه به تورگوت و جریانات عمارت رو براش تعریف میکنه. ساجده شروع میکنه به غر زدن و مادر بزرگ میگه اگر همتونم از اینجا برین من اینجا میمونم و با پسر آقا اشرف زندگی میکنم. همه رأی گیری میکنن که بمونن یا برن. هاریکا میگه اینجا خونه عممه. اون باید تصمیم بگیره که چی کار کنیم. کمال داره توی حیاط قدم میزنه و
میرای میگه عمه بالاخره میخوای بگی که چی کار میکنیم یا ساکت میمونی؟ ثریا میاد شروع میکنه به تعریف کردن از زمانی که وارد خونه شده و چقدر توی اون خونه خوشبخت بوده. بعد یه زنی اومده و بهش گفته که این عکس شوهرت هست که یه زن و 2 بچه داشته. عکس دقیقاً توی حیاط همین خونه گرفته شده بوده. کمال خاک باغچه رو کنار میزنه و یه قبر میاد بیرون. ثریا ادامه میده که بعد از اشرف پرسیدم که این چیه و اونم هیچ جوابی نداد و گذاشت رفت. گفتم چند روز بعد میاد ولی نیومد. بعدش یه نامه اومد. توی نامه نوشته بود هاریکا ادامه میده که نوشته بود که تو حق داشتی ثریا، من یه خانواده داشتم. این عمارت و این مغازه ها رو برات میذارم. امیدوارم برات کافی باشه و بدون من زندگی کنی. منو دیگه نمیبینی، شایدم یه روز منو ببخشی. همه با بهت هاریکا رو نگاه میکنن و کمال برای اون قبر دعا میخونه. هاریکا میگه کمال اینو به من گفته بود، یعنی برای رمانم. بعدش هم عمه تو دیوونه شدی و خواستی عمارت رو بسوزونی و وسایل و عکساش و همه چیز رو. مامان بزرگم جلوت رو گرفته. مادر بزرگ میگه آره من بهش گفتم به خواهر و برادرت فکر کن. اون آدم که رفته یه سقفی بالای سرمون باشه. ثریا میگه اینا رو کمال بهت گفته؟ هاریکا میگه آره. مادر بزرگ میگه یعنی چی؟ اون شب که فقط من و ثریا اینجا بودیم. هاریکا میگه وقتی عمم عمارت رو میخواسته به آتیش بکشه، اشرف از کنار حیاط داشته نگاه میکرده. کمال سر خاک میگه نتونستم از شما مراقبت کنم ولی از اونا محافظت میکنم. اجازه نمیدم یک نفر هم از این عمارت بره. به خاطر من کسی آسیب نمیبینه. لایق اون معجزه‌ای که بخشیدی میشم. و دوباره قبر رو با خاک میپوشونه. یه مرد که صورتشو پوشونده از دیوار میپره توی عمارت. کمال هم داره میپادش. ثریا میگه من تصمیمم رو گرفتم. هیچ کجا نمیریم. نه سهامم رو میفروشم نه عمارت رو ترک میکنیم. آقا کمالم نمیتونه ما رو بترسونه و فراری بده. هاریکا برو صداش کن بیاد اینجا. هاریکا میره کمال رو صدا کنه و از پنجره اتاق نگاه میکنه و میبینه که نیستش. کمال از پشت مرد و میگیره و میگه صدات در نیاد و اونم به کمال چاقو میزنه. هاریکا صدا رو میشنوه و میگه کی اونجاست؟ اون مرد فرار میکنه و ثریا نگران میشه و خودش میخواد بره ببینه که چرا هاریکا نیومد. هاریکا توی باغ قدم میزنه و کمال رو صدا میکنه و پیداش میکنه. میخواد به آمبولانس زنگ بزنه و ببرتش بیمارستان که کمال ممانعت میکنه و میگه بهم کمک کن. کاری که میگم رو انجام بده و بهم اعتماد کن. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون هم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.